This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 55. بشنوید و تکرار کنید. مصاحبه با آقای طاهری. سلام علیکم. ببخشید، من خبرنگار رادیو هستم. برای مصاحبه با شما اومدم. اجازه میدین؟ خواهش میکنم، بفرمایید. ممکنه خودتون رو معرفی کنید؟ من محمد طاهری، شغل نجار. شما چند سال دارید؟ و اهل کجا هستید؟ من 56 سال دارم و اهل ساری هستم. چند تا بچه دارید؟ شغل بچه هاتون چیه؟ من 3 تا پسر و 1 دختر دارم. پسر بزرگم تازه دکتر شده. پسر دومم مهندس برقه. دخترم شوهر و 2 تا بچه کوچیک داره. دخترم خانه داره. پسر کوچیکم هنوز درس میخونه، رشته شیمی. لطفاً یه خورده از خودتون حرف بزنید. من در یه خانواده نسبتاً فقیر به دنیا اومدم. پدرم کفاش بود. درآمد زیادی نداشت. ما 5 تا خواهر و برادر بودیم. من پسر بزرگ خانواده بودم و مجبور بودم به پدرم کمک بکنم. پدرم من رو به نجاری فرستاد چون کفاشی رو دوست نداشتم. روزا می رفتم کار و شبا درس می خوندم. دیپلم متوسطه رو گرفتم و بعد رفتم سربازی. بعد از خدمت سربازی یک کارگاه کوچیک برا خودم درست کردم و شروع کردم به کار. الحمدلله روز به روز کارم بهتر شد و درآمد بیشتری داشتم. خرج تمام خانواده رو میدادم چون پدرم پیر شده بود و نمیتونست کار بکنه. بعدها با کوشش و کار زیاد موفق شدم یک کارخونه نجاری تأسیس بکنم. الحمدلله امروز تو این کارخونه بیش از 120 نفر کارگر کار میکنن. سرگذشت جالبی دارید. آقای طاهری، شما آدم موفقی هستید. حالا بفرمایین اوقات فراغت رو چطور میگذرونید؟ معمولاً کتاب و روزنامه میخونم. تلویزیون تماشا میکنم. گاهی میرم مسجد. گاهی با خانمم میریم پارک. گاهی به دیدن فامیلا و دوستامون میریم. گاهی هم مهمون داریم. بچه ها و نوه هامون میان پیشمون. آقای طاهری، پیام شما برای جوونا چیه؟ اولا هیچ وقت خدا رو فراموش نکنن. ثانیاً از کار نترسن و تا میتونن کار و تلاش بکنن. متشکرم آقای طاهری. موفق باشید. خدا حافظ.